درود عزیزان، من دیبا نوروز نجات هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شهر دور قسمت 6 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنی. جهان به آدماش میگه مادرمو ببرین امارت. آلیا رو میذاره توی ماشین و با خودش میبره پیش مراد. دنیز وسط راه زنگ میزنه و میخواد با مادرش صحبت کنه و آلیا به سختی باهاش صحبت میکنه. جهان به کایا میگه قدیر رو بردار بیاین پیش مراد. وقتی که میخوان از امارت بیان بیرون مادرشون رو میبینن و صداقت میگه من آلیا رو با تیر زدم. امیدوارم که مرده باشه. به جهان بگو نذاره که اون زن زنده بمونه. دکترشون مراد آلیا رو بررسی میکنه و میگه اینجا نمیتونم کاراشو انجام بدم. باید ببریمش بیمارستان. جهان به مینه زنگ میزنه و مینه ناراحته که جهان بدون احوالپرسی داره باهاش صحبت میکنه و ازش میخواد که آلیا رو بدون ثبت سیستم توی بیمارستان درمان کنن و میگه من این کار رو نمیتونم انجام بدم. من به خاطر اون زن داشتم خودم رو میکشتم. جهان میگه باشه اگر این کار رو نکنی از اورژانس بیمارستان میام داخل و میگم من بهش تیر زدم. مینه قبول میکنه و آلیا رو میبرن بیمارستان و بدونه که اسمش توی پذیرش بره مراد عمل جراحیشو انجام میده و شاهین هم بهش خون میده. صداقت به جهان زنگ میزنه و میگه فوراً اون زن رو از اونجا ببرین بیرون وگرنه برای مینه بد میشه. جهان به مادرش میگه اگر بخوای این کارو بکنی و به مراد و مینه آسیب برسونی کلاهمون توی هم میره. علیرغم اینکه ناره و کایا میگن آلیا رو نبریم خونه، جهان میگه میبریمش و همه چیز درست میشه. از مینه هم به خاطر کارش تشکر میکنه و میگه نمیدونم که زندگی منو به کجا میبره. ولی این کاری که امروز در حقم کردی جایگاه ویژه‌ای توی زندگیم داره. آلیا رو میارن به امارت و صداقتم بلا به دور میگه و همه میرن بالا و با مادرشون جر و بحثشون میشه. شاهین میاد داخل که به جهان بگه مراد کارش داره که صداقت بیرونش میکنه و پشت سرش هم میگه اون بچه شیطانه از نسل اجمله. شاهین با ناراحتی از امارت میره بیرون و ناره متوجه عشق پاکیزه به شاهین میشه. بعدم میره با مادرش جر و بحث میکنه. توی ایوون به شاهین زنگ میزنه و شاهین هم خیلی عصبانی و جوابش رو نمیده. آلیا به هوش میاد و میگه من هیچ چیزی ندیدم کی بهم شلیک کرده. جهان بهش میگه من نمیدونم کی بود داشتم به تو رسیدگی میکردم. آلیا بیقرار میشه و بهش مسکن میزنن. صداقت میاد پیش جهان و میخواد بدونه که بعد از این جهان میخواد چیکار کنه. جهان میگه مامان چاره ای ندارم من باید با اون زن ازدواج کنم. این خواسته خودم هم نیست چون اگر باهاش ازدواج نکنم از اینجا بره دنبالش میافتن و سر پسرش باهاش معامله میکنن و ممکنه که جونش رو از دست بده. مامان تو کارو به اینجا رسوندی الانم باید قبول کنی چون که من قبول کردم که باهاش ازدواج کنم. شاهین باز جواب ناره رو نمیده و میره زندان که پدرش رو ببینه. ناره وقتی که برمیگرده خونش شوهرش ازش پرسجو میکنه که کجا بودی. وکیل آلیا به گوشی اسکان زنگ میزنه و اسکان به خاطر اینکه دوباره خبرچین نشه میذاره روی اسپیکر و جلوی ناره میگه نمیدونم که آلیا کجاست. اجمل هم به دمیر زنگ میزنه و سراغ آلیا رو میگیره و دمیر میگه نتونستیم پیداش کنیم. جهان وقتی که میره به آلیا سر میزنه آلیا میگه چرا به پلیس خبر ندادی؟ گوشیمو بده خودم میخوام زنگ بزنم. جهان میگه فردا زنگ میزنی. گوشیت هم توی حادثه شکسته. آلیا از جهان میخواد که بچه‌شو بیاره ببینه. شاهین میره دیدن پدرش رو ازش میپرسه که چرا اینقدر زنم و صداقت از ما کینه داره. اجمل عکس خودش و صداقت رو میذاره روی میز و میگه اون زمان با عموی خدا بیامرزت اعظم برای دیدن یه زمین رفته بودیم دیاربکر. یه مدت توی عمارت یکی از دوستای قدیمیمون موندیم. صداقت اونجا کلفت بود و پاهامون رو میشست. منو گول زد و از راه به در کرد. منم بعد از یک مدت انداختمش دور و اونم ازم عصبانی و متنفر شد. اعظم یه مدتی اونجا موند و وقتی که برگشت به آلبورا دیدیم که دست صداقت رو گرفته و آورده و میگه الا و بلا من میخوام باهاش ازدواج کنم. شاهین میپرسه چرا به عموم نگفتی که باهاش رابطه داشتی؟ اجمل میگه معلومه که گفتم ولی یه طوری داداشم و گول زده بود که حتی به حرفم هم گوش نکرد. صداقت برای انتقام گرفتن از من با برادرم ازدواج کرد. منم خبر نداشتم که حسن برادرشه. با هم دیگه کار میکردیم و وقتی که داشتیم جنس رد میکردیم
صداقت دستور داد که منو لو بده. بقیه‌شم که خودت میدونی. اون زن مصیبته. خانواده‌مون رو نابود میکنه. شنیدم که وکیل عالیان بهش دسترسی نداره. از اونا هیچی بعید نیست که بلایی سر زنه آورده باشن. شاهین دیگه کافیه. باید کاراشون رو جواب بدی. دنیز وقتی مادرشو میبینه کلی مادرشو میبوسه و به عموشم میگه مامانم رو بوس کن که خوب بشه. آلیا میگه این چه حرفیه؟ اینجوری که نمیشه همدیگه رو ببوسن. دنیز یکم عکسای بچگیاشو و مادر و پدرشو با عموش نگاه میکنه و خوابش میگیره. قدیر که عاشق پاکیزه است فکر میکنه براش دلمه پیاز آورده و وقتی که میبینه خیار و گوجه آورده میگه شاهین هیچ وقت بهت نگاه نمیکنه. کایا به زرین زنگ میزنه و تا زرین میخواد بگه منم تو رو دوست دارم شاهین گوشی رو ازش میگیره و میگه دیگه هیچ وقت با کایا صحبت نمیکنی. تموم شد. ندیم به جهان زنگ میزنه که با هم به توافق برسن و جهان میگه تا زمانی که تمام خانواده ها نباشن این دیدار صورت نمیگیره. صبح همه خانواده ها برای توافق اومدن شرکت. خالص به جهان میگه اگر این توافق صورت نگیره افسار از دستمون در میره. گفته باشم پدر خدا بیامرزتم همینطور مقاومت کرد. شاهین به جای اینکه بره شرکت رفته جلوی اداره پلیس که هرچی میدونه به پلیس بگه. دمیرم جلوی در آگاهی داره شاهین رو میپاد که اجمل بهش زنگ میزنه و میگه میدونستی بابا تمام اهالی رو جمع کرده و رفته جلوی خونه جهان؟ جلسه تشکیل شده و جهان اولش یکم تند با اهالی صحبت میکنه و اونا میخوان بلند شن برن که ندیم میونداری میکنه و میگه بشینین. هممون باید با همدیگه شراکت کنیم و دشمنیامونو بذاریم کنار. بابت هر کامیون 10% به جهان میدیم. جهان میگه همه کامیونا باید از طرف من بازدید بشه. مواد مخدر و سلاح سنگین نداریم. فروش و تهیه اسلحه برای گروه‌های تروریستی نداریم. فقط اسلحه سبک، بنزین، سیگار و چای. شاید هم یکم تکنولوژی. برای هر کامیونم باید 30% سود بدیم. اهالی مخالف 30% سودن رو میگن پس باید بذاری اسلحه سنگینم ببریم. جهان از جاش بلند میشه که بره و باز ندیم میونجگری میکنه و میگه 25% باشه. جهان قبول میکنه و میگه برای همه چای بیارین. وقتی که همه رفتن دمیر میاد جلوی شرکت جهان و با پدرش دست به یقه میشه و میگه تو چطوری با قاتل برادرت داری شراکت میکنی؟ به پدرش فحاشی میکنه و به جهانم میگه به حساب تو هم میرسم مردی که حالا صبر کن. لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون هم بفرستین. حال آلیا بهتر شده و از جهان میخواد که به پلیس زنگ بزنه. همون موقع صداقت میاد داخل اتاق و میگه من بهت شلیک کردم. چیه؟ چرا با تعجب نگاهم میکنی؟ مگه نگفته بودم بهت که شلیک میکنم؟ باید بفهمی که با کی طرفی. آلیا شروع میکنه به بیقراری و میگه شماها همتون میدونستین و به من دروغ گفتین و شما چطور آدمایی هستین؟ من یه مادرم، مادر دنیزم. صداقت میگه منم مادر بچه‌هام هستم. تو نمیتونی همون کاری که شیدا کرد رو با جهانم بکنی. آلیا میگه چه شیدایی؟ صبر کنیم ببینم چی میگه. جهان میخواد جلوی مادرش رو بگیره و صداقت ادامه میده که اون شیطان با پسرم ازدواج کرد ولی رابطه‌اش رو با دمیر بایبارس قطع نکرد. میخواستن گلوی پسرم رو ببرن. حالا میخوان یه کاری کنن که تو این کار رو انجام بدی ولی من اجازه نمیدم. چاقو رو از جیبش در میاره و میگه این همون چاقوییه که شیدا اومده بود بالا سر پسرم و میخواست بکشتش ولی من نجاتش دادم. جهان چاقو رو از دست مادرش میگیره و میگه نگاه کن مادر این شیدا نیست. صداقت میگه اینم با دمیر توافق میکنه. جهان نمیذارم یه ماه دیگه توی آستینت پرورش بدی. آلیا با پسرم ازدواج نمیکنی و گورتو گم میکنی و پسرتو میذاری اینجا میمونه. آلیا میگه من پسرمو ول نمیکنم و از اینجا نمیرم و به پلیسم همه چیز رو میگم. صداقت میگه باشه این گویا این میدان. نه گلوله هست نه اسلحه. خودت هم که داری محاکمه میشی. میگم داره تهمت میزنه نمیتونی با هم هیچ کاری بکنی. تو نمیتونی منو بندازی زندان ولی فکر کن که بعدش میتونی زنده بمونی و پسرتو ببینی؟ با جهانم درگیر میشه و میگه اگر با این زن ازدواج کنی میرم به پلیس میگم که من بهش شلیک کردم. همین الان یا باید این زن رو انتخاب کنی یا مادرتو. قدیر میاد و میگه پلیسا توی حیاتن.
صداقت فکر میکنه که آلیا خبر داده و جهان میگه اون که گوشی نداشت که بخواد این کارو بکنه. ناره به آلیا میگه به عنوان یه آلبورا بهت میگم که خوب فکر کن. پلیسا اومدن برای گزارش گرفتن و آلیا هم همون موقع میاد بالا و بهش میگن شاهین آلبورا گزارش داده که صداقت آلبورا با اسلحه شما رو زخمی کرده. آیا این صحت داره؟ آلیا میگه نه، خودم شلیک کردم. میخواستم خودکشی کنم. برای اینکه کسی نشنوه دوره درمان رو به صورت مخفیانه پیش بردیم. شاهین سر کوه وایساده و جهان میخواد بره باهاش صحبت کنه. آلیا به صداقت میگه دیگه تو این عمارت با پسرم زندگی میکنم. به نظرم دیگه برو تدارک عقد رو ببین. اجمل به صداقت زنگ میزنه و میگه چقدر خوب شد که اون عکسو برام آوردی. حالا تو چایی که خودت کندی افتادی. صداقت میگه ادامه بده. اگه بدونی که چقدر به نفعم شد، خدا ازت راضی باشه. کاری که نمیتونستم انجام بدم رو انجام دادی. بچه‌هام فهمیدن که پسرت چطور آدمیه. ناره و کایا و جهان میرن که از شاهین حساب پس بگیرن و باهاش جر و بحثشون میشه. شاهین میگه مادر تو پدر منو گول زده و اونا توی قدیم با همدیگه رابطه داشتن. جهان عصبانی میشه و میخواد روی شاهین اسلحه بکشه که ناره میره جلوش وای میسه و نمیذاره و جهانم با شاهین دست به یقه میشه و همون موقع هم قدیر زنگ میزنه و میگه صداقت خانم داره میره خونه شاهین اینا. همه سراسیمه میرن خونه فیدان و میبینن که صداقت جریان عشق و عاشقیش با اجمل رو تعریف کرده. شاهین میگه تو دروغ میگی. تو اونجا کلفت بودی و پدرمو از راه به در کردی. فیدان میگه چون اجمل تو رو نخواست کینه کردی؟ صداقت میگه پدر بچه هام اعظم لطف خداست به من. هر روز خدا رو شکر میکنم که به جای آدم بیشرف و بی اصل و نسبی مثل اجمل با جوانمردی مثل اعظم ازدواج کردم. شوهرت یه دختر 17 ساله رو گول زد و بعدم ولش کرد. اون یه پس فطرته که ثروت رو میپرسته، شیطانه. الانم داره توی زندان میپوسه و به سزای اعمالش رسیده. خاک آلبورا انقدر ارزشمنده که نمیشه به یه بیشرف امانتش داد. به شاهینم میگه بله من یه زمانی خدمتکار بودم ولی الان زن بیوه اعظم هستم. دیگه صداقت آلبورا مادر جهان آلبورا هستم که رئیس آلبوراست. هر کی سر راهم قرار بگیره میسوزه. زرین به کایا میگه خدا لعنتم کنه. با اینکه میدونستم شماها به پدرم بدی کردین ولی بازم تو رو دوست داشتم. دیگه دوستت ندارم. از تو و خانوادت متنفرم. کایا سعی میکنه که زرین رو آروم کنه ولی زرین میگه از اولم دوستت نداشتم. شاید چون که خیلی توجه کردی اینطوری شد. حالا هم از اینجا برو. شاهینم میاد و خواهرش رو میبره. صداقت به آلیا میگه کاری که شاهین کرد به نفعت شد. شاید با پسرم ازدواج کنی و نمیری ولی همیشه مثل یه مرده متحرک توی این خونه زندگی میکنی. آلیا به صداقت میگه شما هم همیشه با این شک و شبهه که ممکنه ازتون انتقام بگیرم زندگی میکنین و این از درون میخورتتون. بچه‌های صداقت میان که ازش واقعیت رو بشنون و اونم میگه اجمل من رو گول زد. من خیلی بچه بودم. پدرتونم همه چیز رو میدونست و فهمید که برادرش چجور آدمی و ازم محافظت کرد. بعد از فوتش قسم خوردم که از این آب و خاک محافظت کنم و الان شما پسرام این کارو میکنین. جهان میره پیش آلیا و یکم راجع به این قضايا صحبت میکنن و آلیا میگه اگر شاهین این کارو نمیکرد چی میشد؟ تو با من ازدواج نمیکردی و هر جور شده سعی میکردی قضیه رو فیصله بدی. ولی من بازم به خاطر پسرم با تو ازدواج میکنم و توی این تاریکی میمونم. تو نمیترسی که من گلوت رو با چاقو ببرم؟ چرا اون قضیه رو به هم نگفته بودی؟ جهان میگه بعد از ازدواج با منم مجبوری توی این تاریکی بمونی. نمیخواستم راجع به گذشته صحبت کنم. تو فقط به خاطر پسرت داری با من ازدواج میکنی، درسته؟ نکنه که بخوای از مادرم انتقام بگیری. به هیچ وجه همچین کاری نکن آلیا، به خاطر خودت میگم. جهان سر صبح میاد به خانواده‌اش میگه من و آلیا تصمیم گرفتیم که ازدواج کنیم. بعد از اینکه آلیا خوب شد از دادگاه میخوایم که زمان عده رو تموم کنه و با هم عقد میکنیم. صداقت میخواد بهونه اینو بیاره که هنوز خاک برادر سرد نشده و جلوشونو بگیره و جهان میگه این پیشنهاد خودت بود. بعدم با اون آخرین کاری که کردی.
مجبوریم عروسی بگیریم تا کل مردم آلبورا بفهمن که این ازدواج تایید شده است. بدون ساز و دهل و رقص محلی. فقط عقد ساده. تدارکات عقد رو شروع کنیم. آلیا و جهان و دنیز اومدن سر خاک بوران و بچه اونجا از عموش میپرسه که اگر تو با مادرم ازدواج کنی پس بابام چی میشه؟ تو بابام میشی؟ جهان میگه نه، من همیشه عموت میمونم و سعی میکنم که همیشه ازت محافظت کنم و دوستت دارم. آلیا به جهان میگه پس بیا حلقه بوران و همینجا از دستم درار. جهان میگه اون حلقه همیشه دستت میمونه و تو به عنوان زن بوران برای من باقی میمونی. صداقت هم از دور توی ماشین داره نگاهشون میکنه. روز عروسی فرا رسیده و اسکان هم به دعوت ناره و جهان اومده. کایا شاهین و زرین و سر کوه میبینه که دارن از اون بالا همه چی رو نگاه میکنن. ناره برای انتقام از شاهین میره به استقبال اسکان. جهان متوجه میشه که مینه هم به عروسی اومده. آلیا با لباس سفید عروس میاد پایین و دست تو دست جهان میرن که بشینن و اسلحه ها هم بالا میره برای شلیک. عاقد از جهان و آلیا بله رو میگیره و دوباره اسلحه ها برای شادی به بالا شلیک میشه. صداقت حلقه ها رو میاره و میندازه توی دست عروس و داماد و دستش رو میاره بالا که آلیا ببوسه. آلیا هم با اشاره جهان دست صداقت رو میبوسه و بعدش هم تله‌های سنگینی که به دست و گردن و کمر آلیا آویخته میشه. صداقت میگه میتونی حالا عروس رو ببوسی. علیرغم میل آلیا، جهان پیشونی آلیا رو میبوسه و صداقت براشون دعا میکنه که به پای هم پیر بشین و من از عروسم آلیا آلبورا و پسرم جهان آلبورا میخوام که هرچه سریعتر یه نوه پسر سالم برام بیارن. دوستان عزیزم، اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون هم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.